بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین، انه خیر ناصر معین. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. مرغ دلم راهی قم می شود، در حرم امن تو گم می شود. عمه سادات سلام علیک، روح عبادات سلام علیک. کوثر نوری و کبیر قمی، آب حیات دل این مردمی. عمه سادات بگو کیستی؟ فاطمه یا زینب ثانیستی؟ از سفر کرب و بلا آمدی یا که به دنبال رضا آمدی؟ کاش شبی مست حضورم کنی، با خبر از وقت ظهورم کنی. سلام عرض میکنم خدمت یکایک شما بینندگان و سروران گرامی، همراهان خوب و نازنین شبکه هادی تیوی. با احترام و افتخار در خدمت شما عزیزان هستیم با برنامه به وقت بیداری به صورت پخش زنده و تسلیت میگم خدمت یکایک شما عزیزان. رحلت حضرت فاطمه معصومه سلام الله علیها را انشاءالله که ما هم مورد عنایت حضرت معصومه سلام الله علیها و شفاعت ایشان قرار داده شویم. در حضور کارشناس عزیزمان هستیم و مثل همیشه بر رسم سه شنبه شبها احکام میشنویم از لسان مبارک استاد گرامی من حجت الاسلام و المسلمین آقای رسولی. سلام علیکم استاد، بسیار خوش آمدید. علیکم السلام و رحمت الله. سلامت باشی ان شاء الله، درود خداوند بر شما. خوب هستید؟ سلام الحمدلله، سلامت باشی ان شاء الله، موفق و پیروز باشی ان شاء الله. خدمت شما عرض تسلیت و تعزیت دارم و خدمت بینندگان عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، موفق و پیروز باشین. ایام رحلت حضرت معصومه سلام الله علیها را به تک تک شما عزیزان تسلیت و تعزیت عرض می کنم. امیدوار هستم که خدای تبارک و تعالی شفاعت این بیبی را شامل حال شما و بنده حقیر و همه دستندارکارانی برنامه انشاءالله بکند. در خدمتتون هستم انشاءالله. استاد محترم، در حال باز هم عذیت ما شروع شد. خواهش میکنم سوالاتی که خدمتان پرسان میکنیم و عزیزان بیننده ما الحمدلله سوالات زیادی رای کردن به صورت وایس، به صورت ویدیو و به صورت نوت که انشالله امشب از محضرتون استفاده خواهیم کرد. خواهش میکنم. در ابتدای برنامه استاد عزیزمان سوال کردن که اگر در خانه نامحرمی نباشد، آیا زن میتونه که نمازی را که به جا میاره میخونه با حجاب غیر کامل بخونه؟ یعنی بسیار عالی. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی رسول الله و علی آله آل الله. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. بله، خدمت عزیز بیننده عزیز شما و خدمت سایر بینندگان عزیز عرض کنیم که اگر خانم به وضعیتی باشه که هیچ نامحرمی در خانه نباشه، باز هم همه مراجع عظام تقلید از جمله حضرت العظما سیستانی فرمودند که نماز باید با حجاب کامل بخونه. یعنی فقط گردی صورتش میتونه مشخص باشه، دستایش مشخص باشه، تا به اصطلاح مچ و پایش هم مشخص باشه، مشکلی نداره، ولی بیشتر از این نمیتونه به اصطلاح حجاب معمولی داشته باشه. ولو به خاطر از این که میگه کسی در خانه نیست و چون کسی در خانه نیست من راحت میتونم نماز بخونم، نه، اگرم کسی در خانه نباشه باید کیفیت نماز بخونه، اگرچه تاریک هم باشه، یعنی طوری تاریک باشه در خانه که چشم نبینه، بازم باید به همین رقم نماز بخونه. تنام باشه باید همین رقم نماز بخونه، تاریکم باشه همین رقم نماز بخونه، پدرش باشه همین رقم، هر کسی میخوای باشه اگر میخوای نماز بخونه باید به همین کیفیت نماز بخونه. ممکنه این بیننده ما یک مطلب دیگر ممکنه برش مشتبه شده باشه، سوال شده باشه که این سوال برای ما روان کرده و او ایست که زن اگر در یک جایی باشه که صدایش نامحرم نمیشنوه، متوجه هستید؟ و نماز صبح است، نماز مغرب است، نماز عشاء، در این جا خانم مختار است، میتونه صدای خود بالا کنه و جهر بخونه. جهر بخونه. بشه دیگه نامحرمی کسی در جا نباشه، ولی حجاب هیچ فرق نمیکنه. در هر وضعیت و کیفیتی باید به همون حجاب کامل نماز خودش بخونه. و حتی اینم میخواستم بگم، حتی اگر
خدمتتون عرض کنم که ما یک سری زنانی داریم که به اینا میگن بازنشسته، تعبیر قرآن است و القواعد من النساء. این زنهای بازنشسته، قواعد یعنی اینایی که دیگه کاری از رخشان بر نمی آید، به اصطلاح فرتوت شدن، نازاین به تعبیر دیگه، مثلا طوری نیست که تمایل به ازدواج و بچه داری به گپا داشته باشن. همو خانما در مقابل نامحرم میتونن خدمت شما کنن، مقدار آزادتر باشن، نص قرآن و نص روایات. مثلا اگر دستش بالاترش معلوم شد، یک مویش معلوم شد، گپی نیست، بشر دیگه زینت نداشته باشن. عمو خانما بازم در وقت نماز خواندن باید کل حجاب خودش چی کنه؟ رعایت کنه. یا یک دخترک که تازه به سن تکلیف رسیده، میگه خود ما تازه به سن تکلیف رسیده، مثلا دیگه نه، اگر میخواد نماز بخونه باید با همون کیفیتی که یک زنی جوان نماز بخونه، این باید همون هم نماز بخونه. استثنایی در اینجا در کار نیست. خب شاید سوال به ذهن عزیزان خطور کنه که خب منظور از حجاب کامل هم تو که فهمیدین گرده روی دستان موچه دست، منظور هم استفاده از چادری هم هست؟ یعنی چادر حتما باید باشه در وقت نماز؟ من دیده میشه در بعضی از خب ممالک در جای دیگر، خب مسلمانان نماز بخونن ولی چادر به این کیفیت نیست. بله نه نه، او چیزی که ملاک از جناب حسین بزرگوار در حجاب زن، زن باید طول حجاب باشه که به اصطلاح مویش، اندامش و اینا از دید نامحرم پوت باشه و در هنگام نماز هم پوت باشه و در غیر نماز در دید نامحرم بر جستگی های بدن هم باید چی باشه؟ پوت باشه، باید یک طور لباس باشه. حالا میخواه او خدمت شما برقه باشه، از او برقه هایی که چند سال پیش همانه مستر افغانستان کمتون برقه سر میکنن، از او برقه باشه، یا از چادرهایی که در بعضی از کشور هاست به نام چادر عربی و لبنانی و چیزهای دیگه، یا در ایران جاهای دیگه، هر چیزی که میخواه باشه باید بدن زنه مستور داشته باشه، ولی یک مقنعه باشه. دیدین دیگه بعضی وقتا در حج مقصد دیده میشه و خانمایی است که مقنعهشون بخی مثلا در اینجاست، مقنعه است، یک دامن دیگه هم داره کلش دیگه، یک مقنعه و یک دامن رو زیرش ممکن لباس چیزی دیگه هم باشه، ولی حجاب بیرونش اینه میست. پس بودن چادر شرط الزامی است؟ نه. بسیار بیننده عزیز ما به نمبر مثبت 9370 چهار نمبر آخرش 290-85 بمشید، ایشون استاد ویسی روان کردن و سوال را پرسان کردن به صورت ویس. ما قبل از اینکه من سوال ایشان پخش کنم تشکر میکنم از عزیزانی که برحال قابل میدانن و سوالاتشان را پرسان میکنن، انشاءالله که جوابهایی هم که گفته میشه برایشان کارگوشا باشه. استاد من بایده ویس میمونم. بفهمم. سلام خدمت آجا آقا مجری برنامه آجا آقا، خدمت شما شود که امی یک رکعت نماز آخر شب نماز وتر این وقت آدم نیت میکنیم بعد تسبیح فراموش میکنیم که نگرفتیم تسبیح، میشد نماز با هم بزنیم یا همون تیدامه بیتیم؟ خب البته که ما بگیم که انشاءالله که عزیزان بیننده ما را هم دعا کنن و خوش و به حال و کسایی که استاد به حال توفیق نماز شب دارن و نماز وتر میخونن تصویر نگرفتن حالای تصویر. بله بسیار تاکید شده، خب نماز شب در روایات ما بسیار تاکید شده، سیره علمای ما هست، علمای سلف، علمای فعلا، سیره مراجع ما، سیره انسانهای بزرگ است خواندن نماز شب، علاوه بر ازی که در دنیا بسیار آثار و برکاتی داره، خب قطعا در آخرت هم دارای آثار و برکات فراوان هم. اون نکته هم که ما باید خدمت ازی برادر عرض کنیم، خب نماز مستحب است دیگه، بسیار نماز شب واجب نیست و همینجا خدمت شما و خدمت بینندگان عزیز عرض کنیم، میگه اگر کسی 8 رکعت اول نماز شب نتونست بخونه، یعنی وقت نداشت، تایم نداشت، به هر حال خسته بود، گرفتار بود، یک مشکلی براش پیش آمده بود، ولی سعی کنه او 3 رکعت نماز دیگر حتما تا جایی که برش ممکنه اون نماز را بخوانه، که 2 رکعت نماز شب و 1 رکعت هم نماز وتر که ای عزیز ما سوال کرده. نه، وقتی انسان نماز شروع میکنه دیگه اون نماز حق به هم زدنش نداره، مگر در وضعیت خاص که جانش در خطر باشه، جان کسی دیگه در خطر باشه، یک جای آتش گرفته باشه، یک گپ دیگه، صرف به خاطر از اینکه تسبیح نورداشته، چون تسبیحی که برداره میخواد مثلا برای 40 مؤمن دعا کنه یا استغفار بگوی یا العف بگوی، به خاطر ازی تصویر ور نداشته، نه نماز خود اشکال نداره، نمیشکنانه، همون رقم نماز خودش چی میته ادامه میته، حتی خب امی بندای انگشت هم میشه تعداد و ما 15 بند اینجا 15 بند هم میشه چند بند؟ 30 بند،
یک سه دانه دیگر هم از حساب کنم کلا میشه چند دانه؟ 40 دانه. و هی که دعا کردن برای 40 مؤمن مستحبه، استغفارم مستحبه، العف گفتنم مستحبه، اصلا خود از این نماز مستحبه. بعد علاوه بر از اینکه خودش مستحبه، این نکات دیگه هم که در نماز گفته میشه اینا کلیش چیست؟ مستحبه. یعنی اگر شما میخوای یک نماز کامل، یک نماز خوب، یک نمازی که به اصطلاح اون لیول بالا رو داره، اگر شما میخوای دارای لیول بالا باشه، خب بله تمام از اینا رو میتونی شما بخونی، وگرنه به لیول حد پایینش اگر کسی بخوای اکتفا کنه، خب هیچ کدوم از اینا رو لازم نیست. یک حمد میخوانی و یک خدمت شما عرض کنم سوره رو و دعای دوستم یک صلوات میفرستی و تمام. این حد پایینش است و حد بالاترش است که هر چی انسان دعای بیشتری بکنه، هر چی زحمت بیشتری بکشه، قطعا مزد بیشتری خواهد گرفت. حتی جالب اینه بدون که میدونن شما و ممکنه بینندگان ما بدانند، تذکر است از باب تذکر، میگن اگر کسی تمام این نمازهای به اسلام مستحبی را اگر نتونست بخونه میتونه قضا کنه در خارج از وقتش. و باز گفتن از قضایش بهتره که صدقه بده. پس اگر من نتونستم نماز شب بخونم، اگر نتونستم نماز مستحبی به اصطلاح نماز سنت ظهر سنت یا به اصطلاح نافله عصر یا نافله مغرب یا نافله عشا نتونستم بخونم، خب در خارج از تایم چی میکنم؟ قضا میکنم. باز افضل از اینه که من به جای حرکت نماز به فقیر کمک کنم با اون چی؟ صدقه. و مطلب دیگر هم که ما برای ازی بیننده عرض کنیم و ممکنم بینندگان دیگه هم بشنون و استفاده کنند، و او ایست که از نظر حضرت آیت الله العظمی سیستانی، البته ما در این برنامه یک مرتبه دیگه به گمان می قضیه را گفتیم، و او ایست که نماز شب از نظر حضرت آیت الله العظمی سیستانی حفظه الله آغازش این اون زمان است که شما نماز عشا را میخوانی تمام میکنید، میگه السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، این مال تایم نماز شب آماده شروع شده بید. شروع شده، شما میتونید 8 رکعت به نام نماز شب، 2 رکعت به نام نماز شب و 1 رکعت نماز به نام نماز وتر با تمام جزئیات کیفیتش، ساعت 9 شب است دیگه، ساعت 10 شب است، 9 نیم شب، 8 نیم است، خب راحت است دیگه. 40 نفرم خاطر جمع دعا، 40 نفرم خاطر جمع شما میتونی چی کنی؟ دعا کنی. ولی همونجا حضرت آیت الله العظمی سیستانی میفرمایند پس شروعش میتونه از بعد از نماز عشا باشه، البته وقت فضیلتش از کی شروع میشه؟ از نیمه شب شرعی. پس شما اگر قبل از نیمه شب شرعی هم بخونی، علی رغم نماز ری که وقتش هم اول بله وقت بله. فضیلت داره بله اصلا. پس شما میتونیم بعد از نماز عشا بخونی، اما وقت فضیلتش و رقم. پس اگر شما اول شب هم بخونی در وقت خوندی، کسی که مقلد حضرت آیت الله العظمی سیستانی در سر شب هم میتونه نماز شب خودش چیکار کنه؟ بخونه. ولی فضیلتش ایست که شب به میانه برسه، نیمه شب شرعی شوه و هرچی هم که باز به اذان صبح نزدیکتر باشه، فضیلتش بهتر و بهتر و بهتر. کمی جهد و کوشش سختی میخواد که آدم استراحت کنه، باز بخیزه به خودش. تعبیر قرآن تجافا میگه. تجافا یعنی خودت از بستر انسان جدا کنه، بکنه خودش انسان از بستر. و خصوصا شما در جریان جناب آقای حسینی در دامنای صبح که میشه، خواب انسان بسیار سنگین‌تر و شیرین‌تر میشه، بنابراین جدا شدن از بستر گرم مخصوصا در یوای سرد زمستان فعلا یک مقدار سخت‌تره و قطعا اجرش هم باز چی؟ بیشتر است. انشاءالله خداوند به این برادر و سایر بینندگان توفیق بده که نماز شب بخوانند و ما هم انشاءالله در نماز شبشان از دعای انشاءالله فراموش نکنند. کاش باشد که ما در نماز شبی که حضرت حجت اجل الله تعالی فرجه شریف میخواند، ما هم از او کسایی باشیم که ما را دعا کنند انشاءالله. کاش ما را دعای خیش فراموش نسازن رندان سرخیز که صاحب نفسانن. تشکر میکنم از بیننده محترم. یک بار استاد من پول ارتباطی را خدمت بیننده اعلام میکنم، نمبر مثبت 964-780-255-4013 نمبر ما در واتساب میباشد و شما از هم میتونید سوالاتتان نظراتتان اهرایی کنید و زیاد قصد تکلف هم نداریم. به همین نمبری که اعلام شد شما میتونین حتی به صورت وایس صدایتان را ضبط کنین، اگر امکانات نبود، قلمی نبود یا نوت نوشتن امکاناتش نبود، یک صدا را ضبط میکنین و بسیار ساده و خودمانی و انشالله که عزیزان پاسخگو خواهند بود. عزیز دیگری استاد به سوالی را در قالب ویدیو روان کردن تصویری است
و انشالله که با اتفاق شما و بینندگان عزیز میبینیم و انشالله باز برمیگردیم به استودیو و پاسخش میشنویم. در خدمتتونیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یاسین اکبری هستم از کابل. یک سوال شرعی داشتم. اگر خمس، زکات و یا کدام خیرات دیگری به فقیر داده شود، آیا لازم است این مطلب به آنان گفته شود یا خیر؟ بله، استاد در خدمتتون هستیم. خدمتتون عرض کنم که با توجه به سوالی که بیننده ما انجام دادن، اسلام هم مغمش ایست که کرامت انسانی چی شود حفظ شود، و برای حفظ کرامت انسانی اسلام عزیز تلاش بسیار زیادی کرده. پس بنابراین اگر که ما دست افتاده ای را گرفتیم، اگر دست یک فقیر را گرفتیم، دست یک مستمندی را گرفتیم، حالا یا در قالب خمس یا در قالب زکات یا در قالب فطریه یا در قالب صدقات مستحبی، هیچ لزومی نداره که انسان ایره به فقیر گوش زد کنه که این چیزی که من به شما دادم به خاطر خمس است، این چیزی که من به شما دادم به خاطر زکات است، یا این مثلا به خاطر زکات فطر است یا صدقات مستحبیه. هیچ لزومی نداره. البته گاهی از اوقات خود فقیر متوجه میشه، این مشکلی ندارم. مثلا در ایام ماه مبارک رمضان، پایان ماه مبارک رمضان، خب وقتی که شما به فقیر یک چیز را عنایت کنی، معمولا فقیر میفهمه که این مثلا زکات فطر است. اما گفتنش هیچ لزومی نداره. گفتن لزومی نداره و فقط نیت لازمه. نیت لازم است. وقتی که شما میخوای زکات بدی، باید، چون پرداخت زکات عبادت است، یعنی قربت لله، باید با خدای تبارک و تعالی معامله شوه، نیت میکنی. وقتی زکات فطره رو میدی نیت میکنی، وقتی خمس میدی نیت میکنی، وقتی که صدقات مستحبیه میدی نیت میکنی، و نیت چیزی است که در دل است و صاحب دل و آفریننده دل او را متوجه میشه و در پرونده عمل ما ثبت و ضبط میکنه. پس لزومی نداره ما حتی به فقیر و مستمندی گپا را بگوییم. و ما شما آقای حسین بزرگوار در جریان هستیم که ما وقتی روایات ائمه معصومین علیهم السلام را نگاه کنیم در باب فقیر و کمک به فقرا، خدمتتون عرض کنم که بسیار بسیار به عرض و آبروی از ما توجه داشته. حتی برخی از اوقات مثلا شخص می اومده محضر امام علیه السلام، میگفت من یک حاجتی دارم. بینندگان عزیز، امام میگفته برو نوشته کده بیار. عجب. چرا نوشته کنم؟ به خاطر از جناب سید بزرگوار، وقتی که امام گوش میکنه حرف یک شخص یا کسی که آمده پیش ما، امام بیم ازی داره که او در این لحظه ای که حاجت خودش میگه با ما چشم به چشم شه و از این بابت چی بکشه؟ خجالت بکشه. پس بنابراین امام میگه نوشته کنه. پس هیچ لزومی نداره ما به فقیر اعلام کنیم. بسیار گفت مردی نبود فتاده رو پای زدن، گر دست فتاده ای بگیری مرد. انشالله که همه عزیزان همین مورد نظرشون باشه که اگر کسی فقیر دیدن مستمری به یاری و انشالله که پیش تو که تا دستت بگیره. رسد کاری بکن بلی. قبل از آنی که تو ناید هیچ کار. استاد محترم، بیننده عزیز من از افغانستان به نمبر مثبت 93 73 4 نمبر آخر 86 85 بله به واتساپ برنامه به تماس شدن و سوالی را به صورت وایس پرسان کردن و ما هم تشکر میکنیم از این بزرگوار. و سوال درباره طلاق مبارات بود. به صورت وایس گفتید؟ بله بله. و وایس چه پخش نمیکنه؟ البته فکر میکنم از اتاق فرمان باید پخش شه. نه وایسشو مزدار فرمان باید پخش شد. خیلی خوب، پس ما باز شما سوال بعدی را پرسان میکنیم. بیننده بسیار ارجمند من با از کشور تاجیکستان، ایشان به نمبر مثبت 99 94 نمبر آخر 2018 به واتساپ برنامه ایشان هم به تماس شدند و مطالب جالب و نغز استاد برای ما روان میکنند که ما هم از ایشان تشکر میکنم. اگر شما هم مطلبی برای بزرگوار دارین که بفهمید. نه، ما فقط این نقضشه ظاهرا شما به تاجیکی گفتین دوباره، چون تاجیکا میگه بسیار نقض، گپ نقض میارن. ما هم از اینا تشکر میکنیم، جانشون جور باشه. برخی از دوستای ما که به اصطلاح سوالات طبقه بندی میکنن و سورت میکنن، میگن که دوستای تاجیک ما اینا رو به مو زبان خودشان روان میکنن،
ظاهرا الفبا از سیرلیک میگن یا به اصطلاح چیز دیگه، خویی قابل خانش برای ما نیست. اگر میتونن خب اونا همزبان ما هستن، با همو صدای گرمشان با همو لهجه تاجیکیشان صدایشان برای ما بفرسته خیلی بهتر است، چون ما او به اصطلاح الفبای سیرلیک نمیفهمیم و اگر قرار باشه از طریق گوگل ترجمه کنیم ممکنه او چیزی که باید شاید ترجمهش درست نباشه. تشکر میکنیم. بسیار استاد، سوال ویدیویی داریم که انشالله اتاق فرمان پخش میکنن و برمیگردیم انشالله جوابشه در خدمتتون هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. محمد پویا هستم از کابل. شنیدیم که دادن صدقه بر سادات حرام است، آیا این حرف صحت دارد یا خیر؟ صدقه بر سادات، بله عزیزمان در مورد صدقه بر سادات سوال کردن و تشکر میکنم از ایشان، انشالله میشنم جواب استاده. خدمتتون عرض کنم که سوال قابل اعتنایی است که خیلی از دوستان ممکنه سوال داشته باشن. او چیزی که حرام است بر سادات، یعنی میگن صدقه بر سادات حرامه، اون منظور صدقات واجب است، که صدقات واجب عبارت است زکات و همو که 7-9 مورد بهش تعلق میگیرد و حضرت آیت الله العظما سیستانی موارد 10 که مال تجاره بود و دوره بهش اضافه کرده بودن. بنابراین او 10 مورد بر سادات حرامه، که یک دیگه هم باز مورد 11 زکات فطره است، اونا بر سادات حرامه. اما باقی صدقات که صدقات مستحبی باشه اینا بر سادات حرام نیست. و ما به خاطر از اینکه خدمت شما تبرک شده باشه به قرآن عظیم و شان، آیه زکات میخوانیم خدمت سروران ارجمند. و باز در مقابل زکات خدای تبارک و تعالی برای سادات عظیم و شان که از ذریه پیامبر گرامی اسلام هستن خمس را جعل کرده و خمس را قرار داده است. خدای سبحان در سوره توبه، سوره‌ای که بدون بسم الله الرحمن الرحیم است، در آیه 60 می فرماید انما الصدقات، همان صدقات برای فقرا است، برای مساکین است، برای عاملین علیها، کسایی که زکات جمع آوری می کنند، و المؤلفه قلوبهم، و کافرانی که به اصطلاح به واسطه دادن زکات به اسلام تمایل پیدا می کنند به اوناست، و الرقاب یعنی در راه آزاد کردن بندگان، و الغارمین در راه قرضدارا، و فی سبیل الله کسایی که در مسافرت خرجشان تمام شده در راه ماندن، و ابن سبیل و که بینا و ابن سبیل فی سبیل الله نه فی سبیل الله او اموال بسیار در مصارفی که عامه مثل ساختن پول و مدرسه و شفاخانه و چیزی دیگه، و ابن سبیل درماندگان اونایی که در راه مانده، میگه فریضه من الله، اینا واجب است از طرف خدای تبارک و تعالی و ای بر سادات حرامه، الا مگری که خدمت شما دهنده باز خودش سادات باشه، که اگر دهنده زکات باز خودش سادات باشه میتونه به سید چکار کنه بته و حرام نیست. و باز یک استثنای دیگه هم داره که سادات علاوه بر زیگه خمس میگیره بازم کفاف زندگیش نمیکنه، بازم میشه از زکات به سادات پرداخت کرد و حتی میشه از زکات فطره بر سادات عنایت کرد. ولی در حالت عادی بلی حرام که ما میگیم منظور زکاته، منظور زکات فطره یه. اما این صدقات دیگه بر زکات بر سادات حرام نیست. ولی حضرت آیت الله العظما سیستانی میفرماید که اگر قرار میشه ما به سادات صدقه مستحبی میتیم، مثل صدقاتی که در صندوق صدقه و این طرف اینا جمع میشه، میگه یک پول ناچیز نباشه. اما پولایی که بلاگردان است که مردم دور سر بچه‌شون مثلا دور میتن، میگه این بلاگردان رو برده فقیر بده، میگه این رقم پولا رو نباید سادات داد، و اگر سادات بفهمم که این رقم پول است نباید اصلا این رو قبول کنه. ولی بقیه صدقات مستحبی بر سادات حرام نیست، هیچ اشکالی نداره. و اما گفتیم که به جایش برای سادات خدای تبارک و تعالی خمس ارزانی کرده. اینم آیهش بخونیم ممکنه بینندگان عزیز ما خدمتتون عرض کنم که استفاده کنن. به هر حال قرآن است، ای اول جزء 10 و سوره انفال آیه 41 خدای تبارک و تعالی خمی فرماید وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسُهُ، بدانید همان آنچه که به غنیمت میگیرید، که چه غنیمت جنگی باشه، چه ارباح مکاسب باشه، چه به اصطلاح گوهری باشه که از دریا ما به دست میاریم، چه گنج باشه، اون مواردش که 7 مورده، میگه بدانید آنچه که به دست میارید از اشیا، پس خمس، خمس یعنی 1/5 برای خداست، برای رسول است،
و ذی القربا برای نزدیکان پیامبر که امیر مؤمنان علی علیه السلام و فاطمه زهرا سلام الله علیها و حسنین علیهم السلام از در عصر رسول خدا از ذی القربای رسول خدا بودن، و الیتاما باز ای یتامایی که از همی ذی القربا هستن که سادات امروزه، و المساکین و اینایی که به اسلام مسکین و فقیرن، و ابن سبیل اینایی هم که از کی باشه؟ از سادات باشه. جالب آخرش آقای سیدی میگه ان کنتم آمنتم بالله، خمس باید پرداخت کنید اگر ایمان به خدا دارید، و ما انزلنا علی عبدنا و آنچه که نازل شد بر عبد ما که منظور پیامبر گرامی اسلامه، یوم الفرقان، یوم الفرقان منظور روز جنگ بدر است، یوم التقى الجمعان، در روزی که دو گروه به هم دیگر رسیدن، یعنی سپاه اسلام از یک طرف و سپاه کفر از طرف دیگر، والله على كل شيء قدير، و خداوند بر همه اشیاء قدرت داره، میتونه من فقیر را غنی بسازه و غنی را فقیر. بسیار عالی، تشکر میکنم استاد محترم. اگر اجازه باشه به اتفاقی بینندگان عزیز میریم به استودیو و یک میان برنامه داشته باشیم انشالله، و پس میام انشالله در خدمت شما خواهیم بود، همراه ما باشیم. برای عدالت می نویسم، نوشته می کنم برای روزهایی که عصر عدالت کوچه های دلتنگی را لبریز کنند و نسیم شادی بخش شاپرک ها چپی برای دلخوشی شمدانی ها باشند. به امید روزی که یک بار دیگر صدای دلشین بلال از معذره های شهر بلند شود و خستگی را از تن منتظران بزداید. به امید روزی نوشته می کنم که پیچک های عاشق از روشنای پنجره ها بالا روند و دست در دست ابرها با آسمان پیوند خورند. دلخوش هستی برای فردایی که بهار پیراهن سبز خود را برتن کند و پروانه ها تمام کوشه باغ ها را با بالهای طلایی خودشان جارو کند و زمین از دست های مهربان باران فراوانی بنوشد و آنگاه هست که مطمئن می شوم. هزار آینه می روید به هر جا می نهی پا را، همین قدر است و می دانم هوایی کرده ای ما را. میان چشم هایم دیده ام قد می کشد باران و اندوهی که وسعت می دهد بیتابی ما را. یا صاحب الزمان، آقای مهربان، هزار و این همه سال است که خنده ها از لب ها گرفته شده و کوچه های امید در حسرت یک بهار ماندگار تکیده، احساس ها در خود فراموشی خاموش می شود. وقتی که پرچم‌های رنگارنگ تزویر بر فراز ویرانی‌های تمدن جاهلیت امروز در اهتزاز باشد، در روزگاری که پرستوها از سرزمین وجودشان کوچ می‌کنند و تحمل سوز تازیانه‌های فراق را ندارند، جان میکنی، دریاها در رکودی و وسعت یک باور میمیرند و از دل دریاها مردارها جان میگیرند و ماهیهای سرخ عاشق در حسرت امواج خروشان دریا پولکهای طلایی خود را
در تنگ کوچک تنهاییشان میشویند و فریاد میزنند. ای آخرین ترانه و ای آخرین بهار، بازا که بی حضور تو تلخ است روزگار. مولای سبز پوش من، مولای سبز پوش من، ای منجی بزرگ تعجیل کن که تاب ندارم در انتظار. و صبح اذا تنفس نور سلام، معنای قشنگ وتر موتور سلام. ای آیه تطهیر دلم مهدی جان، قربان نگاه پاکت از دور سلام. السلام علیک یا ابا صالح المهدی. سلام مجدد عرض میکنم خدمت عزیزان بیننده. استاد، ویسی که نمبر عزیزمان ما قرائت کردیم، مثبت 93 730 86 85 از کشور افغانستان، عزیز دل من سوال کردن و من ویس رو پخش میکنم. با تشکر سپاس از برنامه های تلویزیون هادی، خداوند به شما اجر خیر عطا بفرماید. سوال بنده ممکن که کمک دراستر و طولانتر باشه و از کارشناس برنامه جدا تقاضا میکنم که جواب بنده را با وجه احسنش ارائه بفرماید. سوال بنده این است که خواهری داشتم، حدود 10 سال قبل در خانه شوهر دچار جنون شد و شوهرش او را در دفتر آیت الله محقق کابلی در قم طلاقش جاری کرده، در حالی که طلاقش طلاق مبارات است و چند جایی از دفاتر مرجع تحقیقی در کابل افغانستان بردیم طلاقش گفتن که باطل است و فعلا هم حدود 10 سال می شود از سال 1390 که همراه بنده زندگی می کند و این را خواستم از برنامه شما هم بشنوم که آیا خانمی که در خانه شوهر دچار جنون بشود می توان طلاق مبارات داد یا خیر؟ بسیار عالی، تشکر میکنم از بیننده عزیز و صدا خدمت. سلام مجدد محضر شما و محضر بینندگان عزیز. سلام مجدد خدمتتون عرض کنم که خب پدیده شوم طلاق متاسفانه در ای اواخر در جامعه ما افزایش پیدا کرده که جای تاسف است. و اما ای که خواهر بزرگوار ما را طلاق میگن مبارات داده، اول من خدمت عزیز بیننده و بینندگان عزیز عرض کنم که طلاق در یک تقسیم بندی خیلی میت ساده 3 قسم است. اول طلاق رجعیه. طلاق رجعی چی طلاق است؟ او طلاق است که مرد از زن خوشش نمیآید و زن خود طلاق میده. و اگر طلاق به اصطلاح کراهت از طرف مرد باشه و مرد زن خودش چی میده؟ طلاق میده. باید تمام او چیزای اون مهری که هست، حق حقوق است، به تماما و کمالا باید به خانم چی کنه؟ عنایت کنه. اما چرا رجعی میگن ایره؟ رجعی باز در مقابلش بائع نم است که او را توضیح میدیم. طلاق رجعی اینه به این کیفیت است، از امون لحظه ای که مرد زنش طلاق میده تا عده از این خانم پر میشه که سه به اصطلاح پاکی است، تا همون مدت سه پاکی هر لحظه این شخص به اصطلاح مرد میتونه به خانم خودش رجوع کنه، برگرده. این به خاطر از این میگن طلاق رجعی. و وقتی میخواه برگرده دیگه صیغه عقد هم لازم نیست. صرف مثلا اگر خانم خودش لمس کنه، دست بزنه به خانم خودش، یا او رقمی که مردم طرف زن خود سیل میکنه، اگر طرف از این خانم سیل کنه یا این خانم در بغل خودش بگیره یا سرش لچ کنه، به هر وضعیتی که شخص با محرم خودش با خانم خودش انجام میده، اگر با این خانم انجام داد، این خودش چی میشه؟ حساب میشه رجوع، حساب میشه. خود از این رجوع حساب میشه. پس تا زمانی که عده و پره نشده، هر لحظه این مرد میتونه به این رجوع کنه و در زمان و تا زمانی که این عده شم پره نشده، خرج مصرفش هم به عهده کیست؟ به عهده شخصه. یعنی زن در طلاق رجعی درسته که طلاق داده شد، اما که انهو همسر انسانه. خرج و مصرف و تمام ایناش به گردن کیست؟ به گردن مرد است. این یک رقم طلاق است که بهش میگن رجعی، به خاطر که هر لحظه میتونه پس دوباره به یه خانم مراجعه کنه. در مقابل یک نوع طلاق دیگه است، طلاق خل است. طلاق خل به این کیفیت است که نارضایتی از طرف زن است و زن از این زندگی راضی نیست، از شوهرش راضی نیست، به هر
وضعیتی که هست تمایل نداره، دوست نداره با این شخص چی کنه؟ زندگی کنه. خب وقتی که این رقم شد، خانم باید به شوهر خودش مالی را ببخشه، یک پولی را بده، چون نارضایتی از طرف عزیز دیگه، مرد خود رضایت داره، میخواد زندگی رو چی کنه؟ ادامه بده. پس خانم باید یک مالی را به شوهر ببخشه که این مال میتونه همون مهریش باشه. یعنی بگه من مهریه خود از تو نمیگیرم و شما مهریه را به من نده، در عوض مرا چی بده؟ طلاق بده. یا علاوه بر مهریه مثلا 100,000 افغانی، 500,000 افغانی، کمتر یا بیشتر مهریه زیست، مثلا 100,000 افغانی، میگه من 100,000 مهریه را که شما نمیخوایم که چی؟ نوش جانت، این 10,000 افغانی دیگر هم بگیر، این 50,000 افغانی دیگر هم بگیر، این 100,000 افغانی دیگر هم بگیر و ما را چی بده؟ طلاق بده. خلاص که گفته شما. این میگن طلاق خلع. پس در طلاق خلع فقط ایست که به اصطلاح زن شوهر باید چی کنه؟ راضی کنه که شوهر راضی به طلاق دادن شود. این میگن طلاق خلع. آره، در همین مورد اگر در مورد گذشته، در مورد طلاق رجعی، اگر مدت زمان عده گذشت و باز اون نفر خواست که دوباره عقد جدید کنه. عقد جدید تا زمانی که عدهش پوره نشده هر لحظه میتونه چی کنه؟ مراجعه کنه. امی که به اصطلاح عدهش تمام شد میشن دوتا بیگانه. عجب. باید دوباره اگر قرار باشد دوباره ازدواج بکنه، دوباره عقد باید عقد خوانده شود. و اما این طلاق رجعی، طلاق رجعی بود، اما طلاق به اصطلاح خل، طلاق خل دیگه این طلاق مباراته. یعنی بعد از اینکه طلاق خل داده شد کاملا رابطه از این دو نفر قطع میشه. مثل طلاق رجعی واری نیست که هر لحظه بخوایم به اصطلاح خدمتتون عرض کنم که دوباره برگرده. دوباره برگرده الا یک مطلب، و او یکی خانم به او پولی که داده برگرده بگه پول برای پس بده. او پولی که من به شما دادم او پول چیه؟ پس چیزی که وعده داده بوده. اگر به او برگشت خانم، شخص هم میتونه، مرد هم میتونه به این خانم پس مراجعه کنه و پس دوباره زندگیش. و اگر نه، اگر او به پیسه خودش مراجعه نکرد، طلاق خل میشه از جزء طلاق مبارات. یعنی بینونت و جدایی کاملا چی شده؟ این مبارات منظور از کلمه خل، اما مبارات الان میگیم. در طلاق مبارات طوری است که به اصطلاح ناخواستگی و عدم سازش و خوش نیامدن از این زندگی دو طرفیه. یعنی مردم به زندگی راضی نیست و زنم به زندگی راضی نیست. به تعبیری امروزه میگن بریم طلاق توافقی، توافق میکنیم با هم دیگر. ما و شما زیر یک سقف نمیتونیم زندگی کنیم، سر بر یک بالش نمیتونیم داشته باشیم. بهتر هم اینه که نه ما آسیب ببینیم، نه شما آسیب ببینیم، نه بچه آسیب ببینه، توافقا از هم دیگر چی میشیم؟ جدا میشیم. که اینو میگن طلاق، طلاق مبارات. حالا در طلاق مبارات میگن که در طلاق مبارات لازمی کار ایست که او پولی ده که مرد میگیره او نباید بیشتر از مهر باشه، عجب، بلکه کمتر از مهر باشه. خب فرق کرد دیگه. در طلاق خلع گفتیم هر چی که مرد خواست زن بایش باید چی بده که این جدایی ایجاد شوه. اما در طلاق مبارات نه، در طلاق مبارات میگه پایین تر از مهر، بلکه بالاتر از مهر اصلا جایز نیست. احتیاط واجب یه که از مهر پایین تر بگیره. مثلا اگه مهرش 500,000 افغانی بوده، ای باید مثلا 450,000 بگیره، 400,000، 300,000 افغانی بگیره و طلاق مبارات بده. غیر از مهر اصلی؟ نه، میگم بالاتر از مهر نمیتونه بگیره. مثلا خود جریان مهریه، مهریه باید داده شود غیر از مهریه یا نه؟ ها، خوب سوال خوبی کردی آقای حسینی. نگاه، ما زمانی که عقد ایجاد میشه و رابطه زناشویی شکل میگیره و رابطه به اون معنای اخص خودش، یعنی میرن سر خانه و زندگی خودشون میرن، این مهر از طرف خانم به گردن شوهر است. میتونم اون لحظه ازش بگیره، میتونم اون لحظه ازش بگیره و میتونه سر از او چی باشه؟ قرض باشه. خودمی مثال رو فرض میکنیم که این خانم مهریه رو گرفته بود، در جیب زده بود و خرج کرده بود. مثلا مهریه 500,000 بود، مهریه 500,000 بود. خب در طلاق رجعی مرد طلاق میده و چون مهریش هم قبلا داده، هیچ گپی نیست دیگه، مهریش قبلا داده، فقط همون خرج مصرفی که 3 ماه پیش ازی است، همون خرج مصرف میده و دیگه چیزی نیست. اما امیر پیاده میکنیم در طلاق خلع.
خانم 500 هزار اوانی را از مرد چکار کرده؟ گرفته. در جیبش زده، خرج کرده، هر کاری کرده با سرمایه گذاری کرده. الان هم خواهان طلاقه و نارضایتی از طرف کیه؟ خانم. از طرف خانم است و خانم خواهان طلاقه. خب 500 هزار هم که از شوهر گرفته. اینالی که میخواه طلاق بگیره، او 500 هزار که باید پس بده به شوهر. بله. علاوه بر از او اگر شوهر هر چیزی دیگه بخواه، یک لکه دیگه، دو لکه دیگه، کمتر یا بیشتر، او رو باید بده تا این شوهر ایره چی بده؟ طلاق بده. ایره میریم در طلاق مبارات پیاده میکنیم. گفتیم در طلاق مبارات دو طرفه، دو طرفی ناخواستن از دو طرف است. حضرت آیت الله العظمى سیستانی میفرماید که و فرض میه که خانم پول گرفته. اینالی ای خانم پولی که گرفته، اینالی باید به این شخص یک پول بده که این شخص طلاق بده. ولی کمتر از مهریه خودش باشه. کمتر از مهریه 400 هزار اوغانی، 450 هزار اوغانی، 480، کمتر از 500 هزار باید به این شخص بده که این شخص یا طلاق بگیره. و اما در فرضی که خدمت شما کار نگرفته باشه. او فرضم دبشه بگویم یعنی؟ بله بله بفهم. خب پس ما فرض میکنیم که ازدواج صورت گرفته، مهرم بوده 500 هزار اوغانی، 500 هزار افغانی بوده. الان شخص و هنوز پیسه را نداده، یعنی مهریه را نداده، مهریه به گردن کی بوده؟ شوهر همچنان هست و شوهر میخواد طلاق بده، طلاق رجعی میخواد بده. همونجی باید 500 هزار اوانی را به این خانم بده و این خرج دو سه ماهی هم که در پیش اینا را بده و خدمتتون عرض کنم که تمام طلاق بده. و اما در طلاق خلع، خب در طلاق خلع که خانم هنوز پیسه را نگرفته دیگه، درست است؟ خب پیسی که نگرفته کمو 500 هزاره. خب میگه او 500 هزاره که ما شما نمیگیریم. او که هیچ. علاوه بر اینکه 500 هزار نمیگیره، باید یک مقدار پول دیگه هم به شوهر خودش بده که شوهری رو طلاق چی بده؟ راضی شه و طلاق خول بده. و اما میایم سر طلاق چی؟ مبارات. و فرض میست که پیسه هنوز خانم نگرفته. مهریه چند بوده؟ 500 هزار بوده. حضرت آیت الله العظمى سیستانی میفرماید که شخص بیشتر از مهریه نمیتونه بگیره، بلکه چقدر باید بگیره؟ کمتر. کمتر. خب فرضم ایست که به اصطلاح فعلا پول هنوز به خانم نداده. خب چند بود؟ 500 هزار. پول هنوز به خانم نداده و باید از خانم به اصطلاح پول بگیره در که به اصطلاح طلاق اجرا کنه، و چون پول نداده پس لازمم نیست چیز از خانم بگیره دیگه، درست است؟ خب توافق میکنن که مثلا 450 هزار. خب 450 هزار باید تبادله شوه و شوهری را هنوز چیه؟ نداده دیگه. خب لازم نیست به خانم بته باز دوباره از خانم چی بگیره؟ پس ما به تفاوت شه بته دیگه. ما به تفاوت شه. 50 هزار ما به تفاوت باید به خانم چی کنه؟ بته تا خانم خدمت شما از کنه به خانم بته و خانم چی بته؟ طلاق بته. پس ایده فرضی که گرفتم نقل کردیم، به اصطلاح شرح داده شد. ده فرضی هم که نگرفتم شرح داده شد. اینو میبینیم سری به اصطلاح سوال از این بیننده عزیز. بیننده گرامی میگه که خواهر من جنون داشته، جنون پیدا کرده، جنون پیدا کرده، یعنی در خانه شوهر جنون پیدا کرده. و شخصی که جنون پیدا کرده، جناب سیدی صاحب و بیننده عزیز، دیگه این تشخیص نمیده. وقتی تشخیص داده نشوه، به فرضی هم که بله استاد، من بازه شما یک وجه دیگه قبل از اینکه وارد سوال عزیز بیننده شیم، خب انشالله که خداوند هیچ خانه ای را بر حال به این شرایط، البته که کار خداوند که نیست، شرایط بر حال یک طور رقم میخوره گاه بعضن که به خاطر بعض وقتا به خاطر ندانستن های خود ما ها و بعض وقتا یک توقعات زیادی پیش میایه، مشکل به اینجا ختم میشه. ولی خب اگر کسی راضی نباشه، قطعا قلبم راضی نباشه، از اون طرف هم میگه من اجرقم با تو زندگی نمیکنم، و هم میگه من اجرقم هم طلاق نمیتونم داره، اینو باید در کنار هم باید باشن. خدمتتون عرض کنم در این جا محکمه باید فیصله کنه این قضیه را. اینطوری نیست که خدمت شما عرض کنم که میگه که من طلاق نمیتونم که مویای مثل دندانت سفید شوه. اینا چیزایی بود که در قدیم الایامی گپا اینا رسم بود. البته یک رسمای خوب دیگه هم داشت که میگفت ما با لباس سفید میاییم، و با لباس سفید که منظورشون کفن بود از خانه شوهر،
میریم و طلاق دادن و طلاق گرفتن به این راحتی نبود. بله. فعلا متاسفانه طلاق میگیرن و در برخی از کشورها جشن هم مثل که میگیرن، جشن فراغت از زندگی، فراغت از مثلا خانداری و گپا، که اینا از نظر اسلامی و از نظر شرعی هیچ کدام از نواشی نداره، ممکن از دنیای غرب و فرهنگی دیگه آمده باشه. بنابراین در چنین شرایطی محکمه ای رو باید فیصله کنه. این رقم نمیشه که ما شما را اصلا طلاق نمیدیم به این کیفیت، نه، محکمه دلایل خانم میشنوه، دلایل شوهرم میشنوه، بالاخره فیصله میکنه. این قضیه اینطوری نمیمونه که بگه نه من هیچ شما را طلاق نمیدم، این تو گپو فعلا نیست. سو مصدق زمان داره و اما این خواهر بزرگوار این میگه طلاق مبارات داده. این طلاق مبارات فرعی بر این که خانم عقل داشته باشه، هوش داشته باشه، سری جایش باشه، تشخیص بده، به توافق رسیده باشه که اگر این رقم باشه واقعا مجنون بوده باشه، ما که نبودیم در اون مجلس که ایره چه رقم طلاق داده، کی بوده کی نبوده، ولی خب از صحبت برادر ما میشنویم، متعجب میکنم چطور ایره طلاق چی داده؟ مبارات داده. خب وقتی که طلاق مبارات داده قطعا همون ما به تفاوت بهش داده دیگه، یا مثلا هم کمتر از به اصطلاح مهری ازش گرفته، ولی ظاهر امر ایه که باید طلاق طلاق چی باشه؟ رجعی باشه. یعنی تماما و کمالا تمام مهر خانم را بهش چیکار کنه؟ بته و اون مدتی هم که به اصطلاح در خانه ازی بود و باش داشته اصلا رجعی میشه دیگه. بله طلاق رجعی میشه. چرا؟ چون این خانم از نظر عقل مجنون است دیگه، میگه خودش به اصطلاح مجنون شده و تشخیص نمیته. وقتی تشخیص نتود طلاق خلع هم نمیشه، طلاق مبارات هم نمیشه، فقط میشه طلاق رجعی. ما دو دقیقه شاید کمتر زمان داشته باشیم، اگر مهربانی کنین و در مورد طلاق غیابی هم یک توضیح بفرمایید ان شاء الله. طلاق غیابی زمانی است که معمولا اتفاق میفته که شوهر در فرهنگ ما متاسفانه دور مهاجرت اتفاقات بسیار زیاد اتفاق افتاده که شوهر از شهر و دیار خودش میاد به ایران، پاکستان، اروپا، جای دیگه، سرگم دنیا میره. 4 سال، 5 سال، 10 سال هیچ خبری از این نیست و زن همین رقم بلا تکلیف، نه نفقه داره نه دیگه داره، هیچ چیز رقم مانده. و این خانومی که این رقم است، ای یا مراجعه میکنه به حاکم شهر، که حاکم شهر منظور مجتهد جامعه شرعی در عصر ما هست، یا به وکیلش که در شهرهای افغانستان، ایران، پاکستان، جاهای دیگه هستن، یا به محکمه مراجعه میکنه. و محکمه و حاکم شهر این خانم، البته بعد از تایید شدن یک سری تشریفاتی، مثلا 3 سال 4 سال وقت میدن، اعلام میکنن به این طرف ای طرف که اگر این شخص زنده بوده ممکنه اعلان بشنوه، بیایه تکلیف مشخص کنه. ممکنم این مرده باشه، ممکنم زنده حتی باشه، ولی دیگه نه سراغ زندگی خودش. در اینجاست که حاکم شهر این خانم از بلا تکلیفی در میاره. بالاخره انسان است، یه زندگی داره، آینده داره، خورد داره، خوراک داره. اینجا یک طلاق میدر که اینو میگن طلاق غیابی. غیابی چرا غیابی میگن؟ چون پشت سر شوهر اتفاق افتاده. چون طلاق در دست کیه؟ شوهر، چه رجعیش باشه، چه خلعش باشه، چه مباراتش باشه، کل دیگه از در دست چیه؟ مرده. و چون مرد حضور نداره، حاکم شهر و محکمه و دادگاهی طلاق را داده، میگن طلاق غیابی. همون رقم که طلاق های دیگه نافذه، واقعا جدایی ایجاد میکنه. بله. بعد از زن میتونه برای شوهر کنه، مرد که قبل از اون میتونست برای زن دیگه هم بگیره. بله. ما با او کار ندارم. طلاق غیابی هم رقم است، یعنی وقتی که خانم طلاق غیابی خودش از به اصطلاح حاکم شهر گرفت بعد از بود شدن عده، خب میتونه برای چی کنه؟ همون که گم شده و ساد اطمان اگه ازدواج دیگه داشته نفر اطمان سرش یک جای گرم است یا سرش زیر گل شده. بسیار تشکر میکنم استاد محترم، بسیار سوالات خوب و جوابهای خوبتر ارائه شد و همچنین تشکر میکنم از همه شما عزیزانی که تا این لحظه همراه برنامه خودتان بودید. تا برنامه بعدی و تا هفته دیگر، سه شنبه دیگر که انشاءالله باز هم در محضر استاد عزیزمان توفیق حضور داشته باشیم، انشاءالله همه شما از آن رو به خدای مهربان می سپاریم. خدایا را نگهدارتون.